از من میپرسی؟ تو کارو What's up guys JEROVIX اینجاست. خوش اومدید به پارت دوم بازی alanwake 2 و طبق گفتم رفتم تحقیقات کردم که چرا این بازی مشکل داره. یه 2 روز و 3 بار دانلود کردن بازی، پریدن سیف، دوباره اومدن تا اینجا. یه ویدیو پیدا کردم در یوتیوب، ویدیویی که کلا 1 دقیقه بود و توی اون 1 دقیقه گفتش که این فایل رو کپی میکنی توی یه SSD و مشکل حل میشه. به همین آسونی 3 روز من داشتم، 2 روز دنبال مشکل بودیم و مشکل حل شد و بدون معطلی بزن بریم سراغ ادامه بازی. بازی اونجا بود که ما یه کونلختی پیدا کردیم که فهمیدیم FBI. بعد گفتیم این که یهو ناپدید شد، چرا یهو مرده؟ آوردیم اینجا دیدیم توش یه کاغذ خوندیم، بعد یهو پا شد همه رو زد کشت. اینو بنده خدا رو نکن. قلبش هم مثل این که ورداشته برده و پارت 1 تموم شد و بدون معطلی بزن بریم سراغ ادامهش. چی به سر کلانتر اومد؟ Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. راست می کلانتر غیب شد. یادم رفت اینو بگم. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. و اون کاغذی که توی اون یارو کونلخته پیدا کردیم گفته بود که ساگا دوباره برمیگرده به دریاچه برای تحقیقات بیشتر. یعنی داشت راجع به آینده میگفت که مثل اینکه باید بریم دریاچه دوباره. Calls him a taken. We need to head over there, stop him before anyone else gets hurt. Okay. برو مسیر رو تو برو. کلانتر اینجا غیب شد، هیچ کسی چی نگفت. اینجا چی نیست؟ این باز میشی؟ Must be locked from the other side. این چیه؟ بازی مثل این که هیل هم داره و خیلی عالی. بریم سراغ دریاچه. آخه We heard gunshots. You all okay? Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. اسکولا اینو نمیبینی؟ جلو چشت. You two handle things here. چرا این دوتا اینقدر مسخرن؟ Fuck me. That's terrible. برید گم شید اونور. We'll do what we can. برو گم شد اونور مسخره دلغک. این چی بود این ور؟ That's crazy, right, Thornton? چی؟ این چیه؟ Nightingale's heart was missing. بردار اونو بردار. آها. He's dead. بیا بریم از دست این. بیا وای نست اونجا. بیا دیگه. دلغک ها. کلانتر غیب شده. نره کلانتر غیب شده. اینا هیچ کدوم براشون مهم نیست. آقا این پایین 2 نفر مردن، کلانتر غیب شد، هیچ برات مهم نیست. تو هم نه، هیچکی اینجا نیست. نه Hey, how you doing? کی؟ تویی؟ سیبیل؟ تو بودی؟ کچله که این چیه؟ جورا بکش، کمی مو بساز. یعنی چی؟ شیفت دیر وقت میام و قهوه ای در دستگاه نیست. یکم قهوه دم کنی؟ یعنی چی؟ دستیار شخصیت که نیستم. برای ساده محصولات از روغن ریش باید توانایی روش. چیه این نامه های کیو داریم میخونیم؟ کیه؟ این چی؟ فقط ور میداریم فعلا، هیچی حالیم نمیشه. بیا بریم. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? کجایی کیسی؟ Smart choice, Anderson. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. اینجا چیکار داری میکنی اینجا؟ مشکوک. We can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree. But it's our best lead. چیه؟
آقا دریاچه باید بریم کیس کجا داری میری؟ این چیه؟ Merced won't roll over on the issues. شهردار مشکلات رو پشت گوشش نمیندازه. جون من میخوای رای بگیری؟ برو گم شو. چه گرافیکی. به به. این SSD ببین چه تأثیری داره. بارت پیش داشتم نابود میشدم از آها ماشینمون اینجاست. از ماشین برای بریم دریاچه کار دارم. چیه داداش ناراحتی از چیزی مشکوکی ندیدی اینجا؟ من پلیسم ها FBI. هیچی ندیدی؟ نه مثل اینکه ندیدی. بیا بریم کیسی بیا بشین دریاچه کالدرون بریم. صدا ببینیم درسته یا نه؟ صدا درسته. ماشاءالله. یه دقیقه قد شدی ترسیدم. یا چشم نزنیم. alanwake. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. یه ذره صدا جابجا شد یا دیگه جابجا نشی. Alex, Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Ha. The same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of alanwake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case حالا might be alanwake چی شده؟ آخرش یادم His نمیاد name چی does شد. keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. دوباره برگشتیم اینجا. من میخوام بازگشت دو. اوسیانیو. The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. واکینگ سیمولیتور خسته شدیم. اکشنی چیزی. من میخوام برم اون واحده خونه بود. Because they're behind this. فوت کرد تو Or because they can see آیفون what's جواب coming. نداد. برو اون ور دیگه. Impossible بذار things من are برم. happening here. A world operating on different rules. ببینم چی میگه. I need to understand this strange logic. آفرین. To see the clues. To solve the case. روب داره میکنه. شب I've been خطرناکه. thinking more about the cult of the tree. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, اینجا بود گفته بودم چیه. We're not seeing the full Hey. picture yet. FBI open up. Saga Anderson, تو اینجا چیکار داری میکنی؟ are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. ایلاملو Fantastic کوسکولاک؟ to meet you. ایمولو کوسکولاکی؟ And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business, fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. آره چیزی شنیدی؟ How's it going? خبر How did داری؟ you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around آره here. کوسکولاک Speaking زیاد این of, مثل اینه. if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta. What? And we چه offer a زبونی؟ variety of guided tours, hunting, گو fishing, بخور. بزنم این hiking, چیه؟ whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. کیسی تو با این حرف بزن وصل ندارم. بزنم اینجا چی داره؟ نامه.
یادداشت تعمیراتی. علائم واضح دستکاری سیگنال به فرستنده که متعلق به ما نیست. درستش کردم. یه سیگنال هشداری بهم رسید اما قطعا نگران کننده بود. یک گزارش برای بخش تحقیقات تهیه میکنم. در صورتی که نفر بعدی نباشم که این موارد رو درست میکنه، این رو اینجا میذارم. اگه در حال خوندن این مطلب هستی دستکاری رو بررسی کنی. شاید بهتر باشه که محفظه فلزی مطمئن تری رو در اطراف کل چیز قرار بدیم تا راکون ها دیگه نتونن بهش دسترسی پیدا کنن. استیولین تکنسین ارشد کنندش پایینه. خلاصه دمت گرم نامه گذاشته افراد بعدی بتونن تموم شد. حرف آقای اسمت دستگاه چیه؟ What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous sweater saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. حوصله اینو ندارم. کیسی بیا بریم. دستمو خراب میکنه قیافش میبینم با اون فامیلیش. کجا باید A lot بریم؟ of things about this case keep Uf, شلو. bothering me. But one thing feels really off. چی؟ Breaker's disappearance. I don't get the feeling Nightingale was responsible. He was about to give you خواستم more یه of چیزی those بگم. pieces. Something گفت didn't want us to برکر have them. قیب شد. خیلی برام عجیبه. Protecting him from جنازه Nightingale? توش قلب نداره. پا شده Until قلبشو we برداشت. combustion, اصلا I don't عجیب know. نیست. اصلا Not the عجیب kind of نیست. disappearance we normally solve. آره اون یهو قیب میشه. آره ولی یه اون جنازه‌ای که توش قلب نیست 50 سال پیش مرده. اونم خیلی Our crime scenes چقدر drowning. تاریکه برا من. I never minded rain. آها چرا قوه اختراع شده. Home. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. چی After we مثلا؟ find Nightingale, what then? نگاهی بندازیم. I've مرد never یه چیزی arrested a میدونه گفته. monster. I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I mean. Monsters. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. Monsters, overlaps, rituals. What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around. Learn what this ritual is. نکنه اون صندوقه رو باید باز کنم. نتونستم باز کنم. اینجا بود. آخر رمزش نفهمیدم. شاید اینجا گفته بدینم پت شده یعنی چی. این چی افتاده بیرون. مراحل دستاتو بشور. مرغ یخچال بیرون بیار چرت بزن. وای این گفته توضیح داده. خب الان باز میکنیم. دستاتو بشور یخچال چرت. دم گرم. دستاتو بشور. دستا رو کجا میشورن؟ تو دستشویی. مثلث بالا پایین. یخچال. مثلث تو هم. بالا پایینش چجوری بود؟ بعد میریم چرت بزنیم. تخت این ور نبود. نه اون ور تخت. چپ و راست. بالا پایین تو هم چپ و راست. تمام. اینقدر ایزی بود. تو همش چه مدلی بود؟ چی بود؟ یه دقیقه من یادم رفت. 3 تا شکل ها من نمیتونم حفظ کنم. مثلث از بالا پایین تو هم. نوکشون تو همه. اوکی. نوکشون تو همه. دستامو بشورم. چرا؟ دستام تمیزه. دستاتو بشور. مرغا رو در بیار. باز شد. Notes and ammo. از درخوا چیزی بر نداره. Don't take anything if you aren't one of the trees.
هیچی ور ندار اگه از جزء اون کالت بیناموسمون نیستی. من که برداشتم حالا هیچی. بیاد چی میگی؟ همین جایزه توش بود هیچی نداشت. داداش تو اونجا کیسی وایستاده، یعنی من باید یه چیزی پیدا کنم. آینا Bare feet. Nightingale. پای کندخ. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, KC? Just in case? On it. If anything comes up, I'll radio you. اوه من تنها شدم. ما پای این دعیوس رو دنبال کنیم. 100% رفته سمت درخته دیگه. ببین شروع نکن. این چی بود؟ نمیخوام برم اونور. صدا میاد. او نه. The tracks lead into the water. Where'd he go from here? کجا رفتی به نظرت؟ I can feel something. Nightingale is کجا رفتی؟ کجا رفتی؟ کجا رفتی؟ کجا رفتی؟ من میرم قصر زنم. هیچ گویی نمیتونی بخوری. جره ناتانگول وای سرم یه جوری شد. ناتانگیل اومده اینجا. اوکی. نه چیه اینجا؟ برای خود سرتیفیکیت هم Mile High Strangler case. Proud of that one. دمت گرم. افتخار میکنه به خودش. با ما ادامه راهو میریم. از این صندوقا چه بگی؟ تفنگ دارم. جلولشو پر میکنیم. آماده. FBI. ناتانگیل دیوس. این alanwake رو گیر بیاریم. اون دستگاه تایپش رو ازش بگیریم. حالا مشکل. ملاقه کیه؟ ملاقه ساحره. اصلا رمز و راز نیست که دریاچه کالدرون به خاطر شکل دیگ مانندش نامگذاری شده و با این حال داستان‌های مرموز زیادی در مورد این دریاچه وجود داره. میگن که اینجا یه دروازه تاریک به دنیای زیرینه، یا میگن که دریاچه واقعا دیگه یک ساحره بوده. چه سخت دارم میخونم. افسانه ها میگن که وقتی محبت های یک کلانتر محلی بی پاسخ موند، خانوم مورد بحث رو متهم به جادوگری کرد. او غرق شد، اما ملاقه‌ای که در دستش رها شد به درختی عجیب تبدیل شد به نام ملاقه ساحره. چقدر طولانیه. باشه یکی رو کشتن دیوسات به خاطر اینکه نتونستن مدرک پیدا کنن. این ملاقه است. ملاقه اینه. چرا اونجا؟ What is that? آره. Seems like it's reacting to. These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. میزان آسیب وارد شده. My flashlight burned the dark stuff away. It was covering another page. کاغذی که پیدا کردیم. The fuse was in place. فیوز سر جاش بود. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. I trust کجاست؟ the pages to lead me to the overlap. اوکی باتری زدم. اوکی فهمیدم داستان چیه چی جوریه رو فهمیدم. برای سوال پیش میاد. فیوز سرجاش بود. احساس می‌کنم آشنا نمیتونست تشخیص بده. چیزی بود که خیلی وقت پیش چقدر طولانی‌تر از چیزی گفت که خیلی وقت پیش فراموش شده بود. سعی کرد به یاد بیاره ولی دیگه دیر شده بود. داخل روشن بود. ساگا احساس امنیت میکرد. اشیایی آنجا بود که نظر ساگا را جلب کرد. انگار که نور آنها را هویدا کرد و از تاریکی بیرون کشیده بود. یک تغییر در واقعیت پر از معانی پنهان. یک قهوه ساز، یک جعبه کفش، یک سطل و تی دست. تی دست چیه؟ بلکن
پوستری روی دیوار و در کمد یک صفحه دیگر بود. اینا رو نخوندیم و اب نداره، از این به بعد میخونیم. من نقشه که محل قتل کلبه کجاست میگن؟ کلبه کجایه؟ نشان ساحره رو دیدم، ملاقش هم دیدم. کلبه ساحره اینجایه. اوکی، فکر کنم بدونم کجاست. باید برگردیم همینو بدون که اتفاقی بیفته. احساسم میگه یه اتفاقی قرار بیفته. احساسم گو خورد، هیچ اتفاقی نیفتاد. خیلی خوشحالم احساسم گو میخوره. اینو باید بریم بالا. احساسم که نه، طبق نقشه. This is the witch's hut. Anderson, thought I saw something in the woods. Probably just a deer, but I'm gonna check it out. Okay. نمیری فقط تو اونجا. Following up on a lead. حالا Keep checking in. Roger. کلبه ساحره. در اینجا ساحره درجه کالدرون زندگی میکرد. مراقب باشید. روحش همچنان ممکن است در این مکان تسخیر شده قرار داشته باشد. حالا alanwake گفت چراغی روشنه توش. FBI. The page described the hut being lit. آره منم And mentioned a fuse. دیگه‌ش هم اینجاست. خالیه. قهوه ساز کو؟ این چیزایی که گفتی کو؟ اینا تی دست. والله اینجا خبری نیست. alanwake گو خورده، دروغ گفت به ما. نکنه اینجا باید فیوز بزنیم. نه این بر نمیشه رفت. چیه زرد میکنی؟ نکنه باید اینجا پرونده حل کنیم. آره رد پای نایتینگل. کلبه ساحره. بذار اینا رو بذارم. اگه پرونده سازی بتونیم بکنیم نایتینگل چیز درستایی بهمون بگه. Light is the key. To stay safe. But for something more to be revealed as well. اینا چیه؟ پرونده سازی گفتم. Naytingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. This place and the dark place. You're in over your head. Next stop, Caldera Street Station. The threshold. Like a doorway. Leading to Naytingale. It's somehow connected to a tree. Witch's ladle? رادیو چیه؟ آهنگ میزنی فقط؟ تلویزیون؟ Oh dear, I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. We've only had a tour guide, also. It's bear season. A bear. Help. Did somebody call for a tour guide? Oh wow. Koskela Brothers Adventure Tour. ای بابا بردن کسکلکه که بابا. این ازشون خوشم میاد. چی گفت با بریم خیابون دوباره برگردیم خیابون کالدرون یا اینو مستقیم بریم؟ This fuse is busted. داریم درست میریم. تو من حمله نکن. جمعه میچ امروز بهش گفت که خانوادش خیلی بده. میخوان برن. هنوز حتی بهش نگفتم که دوستش دارم. به من چه مسخره و چرت و پرت نشته. برو گم شو. اینو بده من. فیوز. This one looks good. People should really stop littering though. خب ما این فیوز رو کجا بذاریم؟ هیچی نیست اینجا. A lunchbox again. Who's leaving these out here? آخ چون کاغذ خورده
میدونم این اطراف اوضاع میتونه یکم عجیب غریب بشه، ولی اگه یه موقعی حس ترس به دست داد یاد باشه که آلن مراقبمون است. حالا فعلا داره کونه ما رو پاره میکنه، یه چیزی مینویسه. اون ساهره این فیوزت. آها جای فیوزش همین بیرونه. بزن این فیوزو. اون هنو روشن نیست. روشن شد. آخه احساس خوب بکنیم. اینجا قابلمه بود، بعد اینجا آتشغال بود. ذخیره سری، ذخیره دستی، چه باحال. سیوش با قهوه است. قهوه خوردم. Another page. گفت تو Making کموده. progress. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. میذاری بخونیمش؟ صفحات پیشنویس. همینه؟ آره. ملاقه جادوگر در بالای ساگا نظاره‌گر او و جادوگر بود. همون درخته رو میگه. تصویر جادوگر در نشان. قلب نایتینگل یک چراغ خراب در دستش از وقتی که وارد این شهر شده تعریفش از سلامت عقلی تغییر کرده بود. اما او به صفحات اعتماد کرد. مجبور بود. ساگا به جادوگر خطاب کرد. خم شد تا بخواند. قسمت اول کلمات آینی، خط لک شده روی قلب. قسمت دوم از حفظ تلاوت شد. کلماتی که روی صفحه خوانده بود. ساحره قلبی را تقدیمت کردم. وحشت را نشانم بده. ساگا قلب را در حفره داخل علامت قرار داد. این کلید کار بود. درخت یک آستانه بود. داداشمون قلب رو برداشته. من چجور بذارم اونجا؟ نکنه نایتینگل رو الان میبینیم بیرون. نایتینگل داداش. پرونده باید درست کنیم. چیه؟ مدرک داریم جدید. نایتینگل درون یک تداخل قرار گرفته. درخت ملاقه جادوگر یک نوع دروازه است. نیازمند مراسم. The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. مراسم. قلبو باید بذاری دیگه. گفت خودش اینا. قلبو باید بذاری تو سوراخ درخت. Nightingale's heart disappeared. قلب کجاست؟ Where is it now? این برعکس نمیشه. قلب نمیدونم به خدا کجا. To get into the overlap, I need to find Nightingale's heart. دقیقا. Read the line imprinted on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign. قلب رو ساحره. کلمات رو بخواین. جادوگر قلب علامت ملاقه. کلمات جادوگر ناخوانا کجاست؟ حالا ما قلب رو میخوایم. خود نایتینگل چی گفت بهمون؟ گفت تو خیابونم من. قلبت کجاست داداش؟ Where is it? The cultist leaned close. He was there, but he was risen. Nightingale was there. The opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. آقا قلبت چرا زبون نفهمی؟ قلبت کجاست؟ Where is it? While they played cards in the general store. فروشگاه؟ The witch had stolen his heart. Get out of my house. Nightingale's heart is at the general store, in a fridge. اوکی. استور کجاست؟ I need to check the general store for the heart. Casey, I'm headed to the general store. I think I know how to get into the overlap. Roger that. I followed some ATV tracks in the woods and got a bit turned around. Did you get lost?
I've only been lost once in my life, Anderson. The years I spent with my ex-wife. I'll find my way back, don't you worry about it. نمیری فقط. من نقشه رو ببینم. خاربار فروشی اینجاست تو شهره. کلبه رو که رفتیم. راه پاسخونی چیه؟ آقا ما یک خاربار اینه فروشگاه نوشته؟ همینه خاربار فروشی منظورش همینه؟ اینجا که پارکینگه. ایستگاه اف بی، مکالمه، تحقیقات. کنم همین پشتمه هرچی هست این ور. همینجا صدا اومد. اف بی آی ما هیچ گویی نیستین شما. یخچالی بود افتاده بود زمین. این دره قفل بازه. او که وزن گاو. این چی دیگه باشی میزنم. قلبشو با بزنم. مردی؟ A cultist, a monster, like Nightingale. بیشتر خود را احیا کنی. کنترل را بزن احیا کن. والا من احیا هستم. کدوم اینه؟ او احیا نیستم. زهر ترک شدم مثل اینکه. آقا استفاده کن. چقدر طولانی بخن بخورن. چی هست استفاده کن دیگه. من یه خوشابی بزنم. این دیوس یا این گاف در اومد. باتری هم بزنی. نه قلب اینجاست. بده من قلبو. The text on the heart is clearer now. چی نوشته؟ موج در سمت دور آینه سقوط کرد. یعنی چی؟ اینا رو من نمیفهمم. بذارم اینجا. قلب اینا. کلمات روی قلب. Sounds literary. ادبیه. What does it mean? نمیدونم. قلب یه جای فروشگاه اینا. اوکی. خب. اگه خوندم میشه قلبو برداری؟ I feel like I recognize this. The fridge. The heart. I knew it would be here. شله. Like I saw it in a dream. ایش. یه دستم قلب نه. این And چی؟ now I need to give the heart to the witch. بذاریم تو Makes total درخته. sense. صفحات آلنویکه یا آره. ساگا به سمت در شکسته رفت. تفنگش آماده بود. چراغ قوه را به سمت جلو گرفته. نایتینگل گفت که به همینجا خواهد آمد. فروشگاه دریاچه کالدرون پر از علف و گیاه بود. به یه خرابه تبدیل شده بود. ساگا به یاد فرقه درخت افتاد. آنها قبلا اینجا بودن. در کمین برای یک مراسم قتل نقشه میکشیدن. در همان احوال توی فروشگاه کارت بازی میکردن. انگار کاملا برایشان عادی بود. ساگا به در نزدیک شد. آن حیوان در را شکسته بود. صدای بلندی آمد. ساگا خودش را در مقابل یک عضو فرقه دید. یک هیکل عظیم و جثه که پالتو به تن داشت. ما در شب نظاره میکنیم. چشمان وحشی پشت در قاب پلاستیکی گوز و تبر در دست. چقدر خوب خوندم. دمم گرم. Found the heart in the fridge. Just like the page said I would. خب الان باید بریم سمت درخت دیوس. این چیه؟ وای بخشید اینو بردار. این چی زدم؟ حرفه‌ای زدم. چی بود؟ یه کار نمیکنه. نمیدونم چه دکمه‌ای زدم. اینا رو خوندم قبلا دیگه. Casey, there are cultists in the area. مواظب They're باش. taken, like Nightingale. نمیری. Watch yourself out there. بیام تو نور جون میگیرم. I'm still finding my way back. You have the worst نه sense of این direction. آلنویک نیست. آلنویک یک نیست. Any city in America I can get through drunk, هیل داره بازی. blindfolded. It's these damn trees. Okay, okay.
I'm en route to Witch's اشتباه Lake. دارم میرم این بر نیست. I need to perform a ritual to open the overlap. This case just keeps getting weirder. But it is exciting. نقشه جنگل اومده دستم ها. الان اشتباه میرم. نه درست اومدم. تمام گرد. یه سیف بزنیم و بریم. یه قهوه بخوریم. یه کیسی میگفت من قهوه میخوام. میخواد سیف کنه دیوس. سیف کن. سیف کرد. بریم قلبو بزنیم. خود نایتینگل که نبود اونجا ولی خب گفته بود من میام فروشگاه. قرار گذاشته بود با ما. این چراغ روشن نبوده. من که گفتم بهتون. گفت این همون مردست. این همون مردست. من تو شهر گفتم تو اینجا چیکار میکنی؟ همونه. اوه بدبخت شد. بلم کن. ببین دایوسا چرا نمیمیری؟ چیکار کنم؟ اسپیس. بمیر. بمیر دیگه من تیر ندارم. مرد. اوه تیرام تموم شد. تیرام تموم شد. کنترل بود. آن داشتم فکر می‌کردم با چی هیل میزن. دسترسی سریع. یک. ایوه. خب گفتم اینجا نوری روشنه. نور بیناموسی روشنه. با اینم بزنیم. شارژ کنیم. یه قلب بیناموس تو بگیر ما رو ول کن. تو تازه دروازه در شد اینجا. در بودی؟ بذار دیگه. چیکار باید بکنم؟ اینجا نباید میومدم؟ قلب. There's the sign with the witch. او کجا دیدی ساینو؟ قلبا همینجا نه تو درخت با میذاشتم. او تو تابلو با میذاشتم. زنم گفتم چرا تابلو سوراخه ولی خب بذار دیگه اینم نگاه نداره قلب دیگه. I brought you the heart witch. Show me the terror. کجا پردی؟ بدبخت شدیم. من نمیخوام وحشت رو نشونم بدی. به خدا من راحتم اینجوری. وحشت نمیخوام. یه کیسی صدا تو نمیشنوه دیگه. Casey, do you read me? Fuck. وارد یه دنیای دیگه شدیم. Okay, Saga. Going in solo. Logan? Mom, help! Logan! Where are you? What the fuck was that? نمیدونم بچه توه به من از من پرسی. In Virginia. You're imagining things.
من از یه درخت اومدم. از همین اومدم. از همینجا اومدم، یعنی دور خودم دور زدم. نه دور خودم دور نزدم. با مغزم داری بازی میکنی. ای بازی داشت. کیه؟ What was that? Wait. Did I get turned around? No, this is right. This place is looping. Like a nightmare. بده بخونیم. نویسنده وارد دریاچه شد. نیروی تاریکی را از آنجا راند. Need to find Nightingale. تموم شد. هنوز تسخیر شدگان در جنگل پرسه می زدن. قلم روی تاریک فروکش کرد. جریان آب همه کسانی که با تاریکی بودن را به داخل کشید. به داخل دریاچه. نایتینگل آنجا بود. یکی از آنها. نیروی تاریکی جگر او را تسخیر کرده بود. ساحر قلبش را دزدیده بود. آنها در میان امواج فرو رفتند. قلم روی تاریک در سایه ها پرسه می زدند. پیش خود زمزمه می کردند. تاریکه. گم شدم. من کجام داداش؟ من کیم؟ یادم نمیاد به خدا. سردمه. کابین های درجه 1 برای اجاره در برایت فالز. کینو گفت صدامو میشنوی؟ من کمک میخوام. خواهش میکنم بس کن بابا. من چیکار کردم؟ من درش بیار بابا. چی میگی؟ باید درش بیاری. شکلشان تغییر کرد. پژواک خوابهای نویسنده به تدریج ظاهر میشدن و مخفی شدن. داستان بعدی و داستانهای بعد از آن. داستانهای نداره ولی خب داستان بعد از آن. نویسنده دوباره مشغول نوشتن بود. اوکی. الان دوباره یه درخت دستبیل. یه درخت FBI. چی قرمز نوره؟ صدا میاد. صدا خوبی نمیاد. چپ یا راست؟ کدوم ور برم؟ ما میریم چپ. صدا میاد. پشتم صدا میاد. He's here. Nightingale. نایتینگله؟ ناتی؟ خودتی؟ نیستش که. جامپ اسکر نزن. alanwake میاد حرف میزنه. Who is that? alanwake دیگه Looks like اسکل. they're coming in over a bad signal. alanwake اینجا گیر کرده نه؟ یادم نمیاد چیزی تموم شد. ای لعنت به من. بپر. آها نه. Nightingale's badge. بجش اینجاست. همشو عکس بگیرم از بج. آه خدا چیکار کنم؟ بپرم پایین. برگردم. برمیگردیم. اوزاش برگردیم. این دفعه بریم سمت راست. صدا پا میاد. گوز باش. تو رو خدا گوز باش. بذار اینو من شارژ کنم. اینجا هم سوراخه که. پام گرفت. پام گرفته. تو رو خدا کاری نکن. بذار من از همینجا اومدیم یه. What؟ ببین 2 تا راه نبود مگه چی؟
نایتینگل نیستش اینجا. اینا چیه من میبینم؟ این مال کجاست؟ تونله. اینا همه فلشبک به alanwake یکم. اوی پام گرفت. الان آخه وقتش نبود. آخی درست شد. خب الان بیاین راست میگین. بازی هم ذخیره شده. نیاین بخوردم. داستانو تو نمی نویسی که همینجوری بخواد گو بخوری که داداش. داستانو تو نمی نویسی. چیکار میکنی؟ بمیر. تیر ندارم زیاده. من نکش. بخورم تیر ندارم. Get away! Get to safety. نمیدونم سیفتی کجاست ولی خب میریم. حالا هر جا تو بگی. با اینا 50 تا تیر میخورن. من ندارم اونقدر تیر. صدا بی‌ناموسش میاد. چه گیری افتادیم از دست این. با من اومدم همکاریم با هم مثلا. داری میای؟ تیر ندارم متاسفانه. با یه سیفتی پیدا. داره میاد بدم داره میاد. بابا حتما بازی شد. الان رد میشم از داداش. چی هست اینجا؟ چی داری مراقبت میکنی؟ من اینجا چی نمیدونم. اما معمولیه اگه بدبخت شدم. پشتمه. چه گویی خوردی؟ چی گو میخوری؟ گو نخور خوب نیست. کنم مسیر اینوره. فکر کنم تو رو خدا مسیر اینور باش. این چیه؟ ببین داداش من نکش. اومدم توش دقیقا. نکش منو دیگه. من خوبم. تو کونت. ولم کن. من اینا رو وردارم. اذیت نکنه دقیقه. خوشا با عوض کنم. بذار من نکش. قلبت در اومد. چه گوی خوردی؟ خوشابم ندارم به اندازه کافی. بابا این تلپورت کچل بیناموس. گیری کردم. از اینا ببین نمیشه بزنی زمین که. داره میاد. بابا خیلی تیر میخواد. من دارم یه جا اشتباه میکنم. نمیدونم نمیبینمش. بودو داره میاد. یه جعبه دیدم اینجا. کجایی؟ نمیبینمش.
بابا خونت کجاست؟ نمیام تو خونت. باش کجایی؟ زدمش بابا نزدمش. این نمیدونم به خدا. از من میپرسی؟ تو کارو ولم کن بابا، ولم کن گوهت کچل. ولم کن این جبا در اومدی؟ کجایی؟ زدمش. کن دیگه. مردی؟ ریدم تو اون قیافه کچلت. الان میپره جلو ما این گاو. تیر پیر جمع کنم اینجوری. این ور برم یا این ور برم؟ از این ور میریم. لوت بده من اینا رو وردا. لوت. اوه چقدر خوشحالم. آخ جون. بمبست؟ نگو دارم برمیگردم راه رو. کجاست؟ ماشا میشه گوشی؟ گرفت دیگه ول نمیکنه که کون لخت. بابا بلدم جا خالی بدم. این دریوسی خیلی گنده است. ندارم. هیل داد به من. من هیل میخوام الان مگه. گلولم داد. مرد. این چه داستانیه داری می‌نویسی؟ ها؟ آها. تو کی؟ تو داستان منو داری می‌نویسی؟ Who are you? Hear me. I'm Saga Anderson, FBI. FBI's هم بگو آره. I can hear you. Cauldron Lake. خب. Yes. I'm at Cauldron Lake. Where are you? Not to escape. In danger. The dark presence. Danger. Thanks. Got it. صبح شد الان؟ نه من همون تو همون درختم. این کیه مرده؟ این کیه مرده؟ کیسی نباشن. کیسی آدم خوبی بودن. Are you okay? No! alanwake. پیداش کردیم. With my face! Scratch! Sir, calm down. I'm gonna need you to take a breath. He's changed the story. The dark presence. We must stop it before...
Easy now. First things first. What's your name? My name is Alan Wake. I'm a writer. I've been... Wake? Where did you come from? You've been missing for 13 years. پیداش کردیم. 13. آره ریش تو ببین، خب ریش نداشتی. پایان فصل. ریش نداشتی داداش. این متن ترانه. رادیو بود. این آهنگا از اونه. چه آهنگ زیبایی. به به. بس کپی رایت بخوره. Anderson, where did you go? All of a sudden the radio stopped working and then that flooding just disappeared. Crazy forest. سیلاب اومد؟ اینو میبینی؟ آره میبینه. Who I think it is? فکرم تمام زدم. Say hello to Alan Wake. Mr. Wake, this is Special Agent Alex Casey. He'll escort you to our car. Casey, I'll meet you there, right after I take a look around. If the flooding's receded, there might be evidence we missed earlier. Okay. See you there. عجیبه. برید دیگه. Alex Casey? How? Am I still... Is this the dark place? برو گو بخور. برو با همون الکس حرف بزن. من اینجا رو نگاه کنم. Should look around. With the flooding gone, could be further clues out there. من فکر The نمی‌کنم. flooding disappeared very suddenly. I wonder if there's any connection to the overlap. چه خوشگله ولی صحنه رو نگاه کنید. ببین صحنه رو. مثلا ما دنبال چه کلویی هستی آخه سیلاب اومد دیگه. آب همه چی میبره نمیذاره. تو توهمی در بیا ازش دی. یه کاغذی کنار آلن ویک افتاده بود. It's getting dark. You have a flashlight? It's not safe without دلت light. بسوزه من دارم. I have a light and a gun. شاید این ور برم. Relax, wait. And pages. If you see pages of writing anywhere, you must take them and keep them safe. Our lives could depend on it. They have vital information. گوزن مرده. فکر کنم گوزنه رو باید نگاه کنیم. بنده خدا. دنبال چه مدرکی هستی دقیقا؟ میشه به منم بگی کمکت کنیم دیگه. چرا قوت نور نداره به خدا. شبا نور میده. A locked box. Is that the cult with the tree symbol on it? همین چه آسون. او چقدر خوب آهان چی The نمیشه. cult doesn't see their victims as people. یادتون باشه اونا شبیه ما هستن اما از خودمون نیستن. اونا مثل حیوان میمونن و این وظیفه ماست که شکارشون کنیم. از من اینو دسترسی سریع 2. این چیه؟ مخزن پرپان. محفظه گاز قالب اگه بهش شلیک بشه منفجر میشه و هر چیزی اطرافش. چه چیزای باحالی. کل شاتگان دارم. قرص. یه قرصی بخور. یا قرص بخوریم. خب اینوستیگیتت به کجا رسید خانم جان؟ کردی اینوستیگیت؟ اینور نمیتونی بری که. اینور میتونی بری؟ آره اینور میتونی بری. حالا که کونلخ مرده وای من نمیتونم از تفنگم استفاده کنم. فکر کردم نمیتونم. از این کاغذ هست؟ داستانه؟ آره داستانه. او همواره در تعقیب نویسنده بود. نویسنده ای که ازش متنفر بود. همینگوی چیه؟ همینگوی بوکوفسکی؟ ویک. میگیرمتون، پیداتون میکنم، کاری میکنم تقاس پس بدید، پدرتون رو در میارم. اونا وارد تونل ها شدن از شهر تاریک به سوی اقیانوس تاریکی. ایستگاه بعدی خیابون کالدرا. یک چیزی موجودی
قرشی زد. قطار نبود. ای بابا حیف شد قطار نبود. سایه ها در سکو جابجا شدن. فرقه نویسنده آنجا منتظرش بود. فرقه کلمات. یک عضو فرقه به جلو خم شد. حالا کلماتش رو در سینه ام حفظ میکنم تا وقتی اون اجازه نده نمیتونی به دریاچه بری. او گرفتار خواهد شد. به قتل خواهد رسید. آنها او را گرفتن. در واقع او را نگرفتن. بالاخره گرفتن نگرفتن. او دوباره از تنفر زاده شد. او آنجا بود اما برخواسته بود. فرستاده شده بود تا کلید چراغ را پیدا کند. از دریاچه‌ای که دریاچه نبود. آخه ما نفهمیم چیزی بود یا نبود بالاخره. اینجا چیزی داریم بذاریم؟ Nightingale goes missing for 13 years, shows up murdered, and then turns into a monster. After I stop Nightingale, a writer who's also been missing for 13 years turns up. What's the connection? What kind of case is this? نایتینگل رو کشتم. مجبور بودم. اون یه هیولا بود. سیل اطراف درچه کالدرون بعدش فروکش کرد. هیچ کدوم از این جریانات با حق جور در نمیاد. الانویک نویسنده‌ای که مدت 13 سال مفقود شده بود رو کنار ساحل درچه پیدا کردم. امیدوارم بتونه یکم این داستان رو روشن کنه. پرونده مختومه. اینجوری پرونده حل میکنن. ایول. اشتباه زدم بخشید. اینم درخت ملاقه دیوس. الان صبح دیگه ها. دیگه کسی هم دوار بزنه برای چرخش سریع نمیخوام. وای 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 چی اینجوری میکنه؟ باش کنم غیر فعالش کردم. اون قلب من اینجا گذاشته بودم چون نیفته. ببین نور گذاشتی یا اول فصل. برو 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 برو. بد اومدی یا برو تو نور برو تو نور برو تو نور. من جا خالی دادم. آره پس چی فکر کنی؟ شارژ کن شارژ کن. بابا اینو چرا نمیمیره؟ مهمات تموم شد. بزن به چک. بزن به چک. چجوری میزنی به چک؟ یا بالفاس. بزن من درمان کنم. این ور میریم. این ور میزنیم به چک. این اینا همینجاست که. چی میگی؟ جا خالی. چایدی باقالی. برو گم شو. وای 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 وای. خب تموم شد. دیگه نمیتونی بیای. دیگه جام امنه. جام امنه. جام امنه. گوه نخور. دار میره از بالا بیاد. بیا اینجا در امان باش. تیر نداریم. تیر نداریم. تیر داریم الان. آخه دیگه چیزی نیاز داریم. چیزی شما نیاز داریم بگیر از این پدیدار شاید دارم. خب بریم سمت ماشین دیگه. ماشین اینوره. اینوستیگیت نمیخوام بکنم. بازم اینجا نور گذاشته. هر جا نور گذاشته ما باید بدبختی داشته باشیم. همین الان صبح شده بوده. اینجا نمیرم. اینجا خوب نیست. میریم سمت ماشینمون میزنیم به چک. یه بار دیگه بریم سر این چیه؟ This carving looks fresh. من میخوام برم خونه رو یه بار زنگ بزنم. این من فهمیدیم چی بود. باز کن ببینم. من FBI ام ها. یه دیگه نمیذاره بزنم. خب همین هیچی نداشت. چیه؟ صدا خوبی نیست هرچی هست.
آتش فشان. آتش فشان، آتش فشان. تا برسم 5 ساعت انقدر آروم میده. البته سربالاییه میدونم سخته، ولی خب تو پلیسی، تو باید بری. من نمیتونم برم ولی تو باید بری. خدا. Activity detected. Warning. Activity detected. AWE. Event in progress. یا برفاس. یا برفاس. بزنیم به چک. What's an AWE? نمیدونم. Casey, what exactly does the FBC do? After New York, when I started looking for our friend here, their name came up. I pushed them for any files they had on him, but got stonewalled. They have a reputation of showing up for weird shit. They have a presence here, and now we find our writer. How about that? این بر با ماشین اونا؟ آره. حتی اینجا که ماشین نیست. هست ماشین اونجاست. خیلی. کیسی من رفتم. اومدی نیومدی من میرم. خداحافظ. آخه. Mr. Wake, we're taking you back to our field office in Bright Falls. You can freshen up there, and then we'll talk properly. Hey, Mom. Before you say anything, I'm totally fine. Don't freak out. Dad shouldn't have even texted you. Logan? No one texted me. What's going on? I'm totally fine. I slipped, that's all. God, it's not the end of the world. Put your father on the phone. Okay. Dad, it's Mom. Don't worry, hon. Logan slipped in the shower and bumped her head. She has a slight concussion, but I'm keeping an eye on her. Lucky I heard her fall. She could have drowned. Jesus, David. Why didn't you call? I tried. It didn't go through. She's fine, really. But what about you? You sound stressed. No, it's, just weird case, that's all. Well, if you need a hint, my years of board game victories tell me Colonel Mustard did it. I'll keep an eye out for him. Love you, Dave. Love you too, honey. Want to say bye to Logan? Just tell her I love her. Bye for now. اونقدر بد نبود صدا دیگه. من دیگه هر کار تونستم کردم دیگه. چرا با هم اینو قهوه میخورن؟ دفعه پیشم با هم خورده بودن نه؟ زن الانوک چی شد؟ زنشه؟ Is there anyone you'd like us to reach out to, Mr. Wake? You've been gone a long time. No. They'd be in danger. It'll come for me. Okay, let's talk about something else. Robert Nightingale. Do you know him? You were both here in 2010. The dark presence got him back then. نایتینگل. That's the last time I saw him. 13 years. الان فهمیدم کیه. Tell us about the pages. دهنت You have what looks like a title page سرویس. with you. Return. Is this the name of the story on these pages? The writer's name has been scratched out pretty violently. FBI بود But your اونم. name can still be made out underneath. Scratched out. Yeah. Scratch. Did you write these pages, Mr. Wake? I'm trying to remember. It's a crazy jumble, like a nightmare. It doesn't make sense.
I remember. یادش شد. خدا رو شکر. I remember. Welcome. We have a great show for you here tonight. Alan Wake is here. Alan Wake, one of my all-time favorite writers and guests on the show. He's here to talk about his latest book. And as usual, کنسومنیتونیو آغاز یک زیر نویس. Waking up in places with no memory of how I'd gotten there. It was out of control. I didn't need another mugshot in the fucking tabloids. Please give a warm welcome to Mr. Alan Wake. Alan! Good to see you, Alan. Great to see you. Welcome back to the show. Come on, sit down. Woo! Oh man. واقعا باید So good to see you. ببینیم دیگه زیر نویس هم داره. This must be an exciting time for you. Tell me, does it ever get old? Sorry, does what get old? Publishing a new book. Are you okay there, my friend? You look like you've been cooped up in the writer's room for a few too many years. This is exactly how I feel. You know, I've waited so long to get my hands on the sequel to Departure. You left us on quite the cliffhanger. We've all been dying to know what "it's not a lake, it's an ocean" really means. You and me both. Well, our wait is over. Your new book, Initiation, hits the shelves tomorrow. What? That's exactly نه what نوشتین everybody کتابو. will be asking. This book is mind-bending. It's so cerebral. I mean, how would you describe it? An auto-fictional thought experiment? A horror story? A postmodern detective story? Wait. This isn't right. I haven't written anything. He's so humble. Okay, you got me. Good prank, very funny. But yeah, sad to say, I've not written this. I'd remember if I'd written a book, right? Or maybe it was written by your evil double. Well played, man! That is spot on! Playing the role here. Pretending the world of the book overlaps our own. That's very meta indeed. You see, Initiation tells the story of a fictional writer named Alan Wake, who is trapped in a nightmare, desperately trying to find the manuscript of a novel he has forgotten he has written. The book is set in New York, but it might not be New York at all. He is tormented by his dark doppelganger and guided by visions of a fictional detective he has written. That's right, Alex Casey is in this book as well. I guess we'll just keep doing this the whole show. The joke's on me. But isn't that what you sign up for with autofiction? No, but seriously, I found the structure of the reality you build in the book fascinating. It reminded me of The Matrix. I mean, the writer is physically in his writer's room, trapped there, and he projects himself out to this dark dream of New York through the story he is writing. Like astral projection. Did I get that right? Yeah, that's exactly right. Go on. I should be taking notes here. This is great stuff. Notes to that other Alan Wake in that room writing this as we speak? Are we all in your story, Alan? Wow. No, I wish you every success with your new book, Alan. I hope it's as successful as your best-selling Alex Casey series.
Initiation hits the shelves tomorrow. After this, I'm sure we'll all be eagerly awaiting the culmination of this hero's journey trilogy of yours. A book called Return, perhaps. Man, thank you for one of the strangest interviews of my entire career, Alan. All this talk of meta narratives. کسی داره میبینه اینو؟ داریم برنامه نگاه میکنی؟ Hello? I'm losing it. Something's not right here. جونم I من. needed to get home. To Alice. What the hell was that interview? Some kind of joke? چرا باید در ببندم آخه؟ I never wrote a book called از این ور Initiation. ببند آره. This felt like a bad dream. چیه؟ Could make a good horror story. الان وقتی این فکر هاست الان داستان خوبی میشه. الان بهتر خودتون نجات بدیم. الان نیست کدوم گوری هستی. بعد چیه؟ آینه کار میکنه. Old gods of Asgard. That name sounded familiar. این یاروها. I was a mess. I'd never heard of this talk show or Mr. Door before. None of it felt right. Was I losing my یارو. mind? یارو تفسیر من از بسیار از جهانها. دکتر کاسپر دارلینگ. این تو کنترل بود. کنترل کاسپر دارلینگ چه باحال. بریم بیرون. این چیه؟ رمز با پیدا کنیم. همینجوری نمیتونی بری بیرون که. همینجوری نمیتونی بری بیرون. همینجوری نمیتونی بری بیرون. I think I've been locked in. Anybody? Fuck. Now I have to find the code myself. کاسپر تو چیزی نوشتی؟ نه Great. کاسپر. کاسپر هیچی ننوشته. با یه رمزی پیدا کنیم. ستایی. این در رو میشه بس. اینجا هیچی نیست. 6 ممکنه رمز باشه. 665 فکر کنم رمزمونه. نایس. میریم بیرون ما از اینجا. آره همینجوری نیستش که. صدای خوبی نمیاد. در ببند. There was something here. A broken transmission I couldn't quite make out. What was that? A message? Impossible to say. بیسکویت بخور. بیسکویت بخور. قندت نیفته. یه اتفاقی داره میفته. There was something in the studio with me. I had to get out. چرا قوه نداری؟ من هیچ سخت دیدن نگیم. داره میاد. هرچی هست داره میاد. کار تموم. اومد. دیدت. خونت پارست. خداحافظ. اسکرچ بیناموس. Waking up from the nightmare, I felt like a drowning man gasping for air. This place felt familiar. A ghost of a memory surfaced, about writing here for countless days. نه کسی خونه نیست. خونه نیستی؟ همون کلبست ها وسط دریاچه. A plot board for mapping out a story. On the index cards, the nightmare that just happened to me. A summary of the story so far. But other notes as well. Warnings. I had written them. I couldn't remember what it all meant. The name Scratch filled me with dread. I could trust these words. I had to act on them. You must write to escape.
مثلا آلیس مراقب اسکلش باش. اینو بخون. بخش اول. شب دیر وقت بیدار شدن داخل کابوس. توی تاکشو فکر کردم توی نیویورکم، ولی یه جای کار میلنگید. توی قلمرو تاریکی گیر افتاده بودم. اونجا کابوسی فراتر از جهان ماست. اتاق نویسندگی پناهگاه هم بود. چیزی تکون نخور، بذار حرف بخونم اینو. نوشته‌های من روی جهان بیرون تاثیر میگذاشتن. داشتم داستانی مینوشتم که از اونجا فرار کنم. اسم داستان آغاز بود. دقیقه گو نخور، بذار بخونم اینا رو. با نوشتن داستان خودم رو بیرون فرستادم تا راهی برای فرار پیدا کنم. خیلی تلاش کردم ولی موفق نشدم. اینجا کاری باهام کرده که همه چی رو فراموش کنم. انگار همه حرف‌های در اون یارو بود، سیاه‌پوست تاک شدهش، اون اسمش در بود، آقای در. انگار همه حرف‌های در درست بودن. اینم بخشی از داستانم یا از جای دیگه ایه. باید بنویسی تا فرار کنی. گیر افتاده قلمرو تاریکی. اوکی. حتما بنویسم. هیچ کاری نمیتونم بکنم. اینجا برای خودم صندلی گذاشتم. اینجا برو بیرون دیگه. در اونجا. الان جان اسکل. خودت نمیخوای بری بیرون. من تقصیری ندارم. بنویس. بنویس. آفرین. I didn't remember much, but I knew my thoughts and ideas could manifest as reality in this dark place. I'd use my writing to project myself out of this room, like a deep sea diver to go deeper and explore the depths of this prison for a way out. This room was my boat. Writing was my lifeline. I would start again at the talk show. دوباره اینجاییم. You're too kind. Welcome back. We have a great show for you here tonight. A real treat for all you Alex Casey fans out there. Alex Casey himself is here tonight. من نیستم. عوض شد. داستانو عوض کرد. Given his face to the famous detective in the film series. And of course we have Alan Wake here, the best-selling writer of the books the films are based on. Let's do this. مجبورم دوباره نگاه کنم یا میتونم برم بیرون؟ نمیتونم برم بیرون. باید نگاه کنیم. Welcome back to the show. So, Alex Casey هم هست. as the creator of the character, how do you feel about this? Sorry, what? I know it can be an awkward question with the man sitting right next to you, but I mean, how do you feel about him in the role of Casey? Does he look the part to you? He looks exactly like I always imagined Casey to be. It's uncanny. Thank you. That means so much to me. I'm a huge fan of your books. So, what's the problem, Alan? Because on more than one occasion, you voiced your reservations about the adaptations. It's not that. They're their own thing. They've gone with choices that are different from mine. I feel protective about my stories, and these adaptations... I don't know. I guess I just wish I could have been more involved in making them. Well, in that case, you won't have seen this either. We have a clip from the new film, Murder Case Casey. Should we roll it, or do you want to say something first, Sam? Nah, just roll it. This city was an old scar that refused to heal. The rain made it fester. It needed the sun, but there was only the night. I was tired. Insomnia covered me like a plastic film. I was watching the world through a rain-slick window, my own reflection haunting the view.
I was trying to track down a missing writer. My only clue was a table lamp, shaped like an angel. The only thing that shed light on this sordid mystery. That's great. Murder case, Casey. Great job, Sam. Very exciting and very meta. I'm looking forward to seeing more. Wait, stop. What was that about a writer? About a lamp? دوباره اصلا یه بازی خاصی اصلا مغزم اصلا نمیدونم میشه برگردم از پشت برم؟ نه نمیشه. میشه؟ اینجا کجاست؟ همونجاست. همونجا بدبختی همون. دوباره؟ عوض شده؟ عوض نشده. عوض نشده. کردی میتونی با من بازیای معمایی بکنی؟ من همه رو میفهمم. آره اسکل نیستم که. این تلویزیون خاموشه چرا این دفعه؟ دفعه پیش از این ور نرفتم، اون ور رفتم، یارو اومد منو گرفت. به همین دلیل ما رفتیم اون ور گرفت ما رو. این دفعه این در رو میبندم، راهشو سد کنیم. میشه واقعا هم چیزی وجود داره؟ حتی این دفعه سقف داره نمیریزه. حالا در رو بستیم، هر کاری میتونیم. باز شد. بیا در ببند. Hello? یکی اینجاست. داری میرینی؟ داداش اینجایی؟ نه اینجا آینه رو این چیه؟ اینجا هیچ کس نیست. یه چراغ قوه میدادی به من، خیلی تاریک نیست؟ یه چیزی اونجاست. جنیتر؟ یارو تو کنترل بود که. کنترل بازی ها، کنترل تلویزیون نیست. چه خبره اینجا؟ من قاطی دارم میکنم دیگه. داداش این شلوار تمیزه. آره. Hey, I can't seem to find my way out of here. Can you point me to the exit? No totta helvetissä. Of course, Tom. The work will instruct its maker. I was gonna get something from the basement for you, but you can get it yourself now. The more cooks, the worse the soup. نفهمیدم چی گفتی ولی ها. Have we met before? Are you trapped in the dark place too? You remember Ahti, the janitor? You can't be lost if you don't worry about where you are headed. So don't worry, Tom. The sun will shine even into a heap of twigs. Just remember to turn on the lights. It won't take long when you get to work. What do you want me to get from the basement? And my name's Alan, not Tom. Ja, mutta katsopako a man, but a man with a tool makes With a two, boat, Tom. And a man with a tool can build his own exit. راست میگه. تو داستان بنویس بگو یه در اونجا از آلنویک باز میکنه میره بیرون دیگه. Safe as in the Lord's purse.
Here's the key. بده کیلو بده خداحافظ دمت I گرم. needed to find. I've been trying to find a way to escape the dark place. Any suggestions? He who mouths about his troubles is the prisoner of his troubles. It's not easy to get out. But don't you worry, Tom. The home is still there where the heart is. I often think about it when I mop the floor and look into the puddle. Water is the memory of the world. Water finds its way. چقدر The شعر میگی. janitor was a bit out there, آره but still a friendly face. I had to trust the basement would get me out of here. اسم من تام نیست اسکل. گفتم یه بار بهت باز. نقشه رو برداریم. خروج بریم دیگه. خروج بیسمنت. آخه کیا با بیسمنت خروج میکنه آخه؟ بس قبلش بذار اینور نگاه کنم دیگه. قبلش اینور نگاه کنیم دیگه. اما این همون درست که باز نشد نه؟ آره. اوه اینجا اتاق منه. همون تلویزیون هست که اومدیم توش. بیسکویت بخور، نون بخور، آبم بخور. این باز میشه؟ این همون تاک شوه. آها این همون قفل بود. آها اینه اون قفل بود. اوکی ما به همون بیسمنتمون برسیم. نظرتونه؟ ولی میدونید چیه؟ بقیه‌اش می‌ذاریم واسه پارت بعد. امیدوارم از این پارت لذت برده باشید. اگه لذت بردین ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید اگه هنوز سابسکرایب نکردید. اگه سابسکرایب کردی که آره دمت گرم. آره اینو ولی تو ویدیو بعدی میبینم.